بین همه گیمرها همیشه یه سوال وجود داره که بازی‌های ویدیویی چقدر میتونن تو زندگی روزمره و واقعیمون تاثیرگذار باشن. اگه بخوام به این سوال جواب بدم باید بگم که برای هر کس میتونه متفاوت باشه و خیلی نمیشه راجبش کلی صحبت کرد. بازی‌های ویدیویی تاثیرات مثبت و منفی تو زندگی اکثر ما گیمرها دارن و میشه گفت به عنوان یک سرگرمی بی خطر میشناسن. اما خب هر چیزی بیش از اندازه باعث مشکلات زیادی میشه. گیم‌ها از این قاعده مستثنا نیستن. مثل اتفاقایی که از گوشه کنار دنیا میشنویم که بازی‌های ویدیویی باعث یه سری اتفاقات وحشتناکی برای خود گیمر و یا اطرافیانشون شدن. و این سوال خیلی بزرگی که برای همه اینجا ایجاد میکنه اینه که بازی‌های ویدیویی انقدر میتونن تو زندگی واقعی تاثیرگذار باشن و یا این اتفاقات صرفا ربطی به گیم نداره؟ نظرتون رو حتما بهم بگید. سلام به همه، من میلاد هستم و خوش اومدید به چنل گیمز روت. ویدیو امروز مربوط میشه به قتل‌ها و مرگایی که به طور مستقیم به بازی ویدیویی مرتبطن. تا آخر ویدیو با من همراه باشید و این ویدیو رو از دست ندید. داستان دو دوست چینی که باعث اتفاق خیلی تلخ شد. کیو چنگوی و ژو کاویان، دو دوست چینی که به شدت درگیر بازی لجند آف میر 3 بودن. چنگوی تو این بین یه شمشیر جادویی خیلی نادر به دست میاره و ژوکان از دوستش میخواد که اول اون از این شمشیر استفاده کنه. اما چند روز از این موضوع میگذره و کاویان بدون اینکه به دوستش کیو چنگوی بگه اون شمشیر رو به قیمت 7200 یوان معادل تقریبا $1000 میفروشه. چنگوی بعد اینکه فهمید دوستش بهش خیانت کرد این جریان رو به پلیس میگه. از اونجا که این شمشیر یک آیتم واقعی و فیزیکی نبود پلیس نمیتونست کاری برش انجام بده، ولی کاویان قول داد که سودی که به دست آورده بود رو با اون تقسیم کنه. اما چنگوی اصلا از این موضوع راضی نبود و به شدت از دست دوستش عصبانی بود. طبق گفته پلیس اون به خونه کاویان میره و باهاش درگیر میشه و به سینه‌اش چاقو میزنه که باعث مرگ اون میشه. چنگوی بعد این جریان خودش رو پلیس تسلیم میکنه و راهی زندان میشه. بعد این جریان جامعه گیمرهای بازی آنلاین کلی جنجال پا کردن و خواستار عدالت از طریق دادگاه در مورد سلاح و آیتمایی که تو بازی‌های ویدیویی ازشون به سرقت رفته بودن شدن. اونا دنبال این بودن که قوانینی برای این موضوع وضع بشه. بعد این اتفاق و همینطور پیشرفت چشمگیر بازی‌های ویدیویی و ورود رمزارزهای دیجیتال، قوانینی برای موضوع وضع شد که جلوی اتفاقات رو تا حدودی گرفت. بازی EverQuest یه بازی MMORPG فانتزی که بازیکن به اسم شان لی اونو بازی میکرده. شان از یک بیماری مادرزادی سر رنج میمرد و یه بیماری بود که باعث تشنج و لرزش دست و بدن میشه. اون بالاخره تونسته بود بعد مصرف کلی دارو این بیماری رو تا حدودی برای 13 سال از بین ببره. اما این آرامش طولانی نبود. اون با بازی EverQuest آشنا میشه که به طرز عجیبی به این بازی اعتیاد پیدا کرده بود که باعث شده بود خانواده و کارش رو رها کنه که در نهایت به خاطر مشکلات اقتصادی حالا مجبور شده بود خونه مادرش برگرده. مادرش بعد از مدتی متوجه شد که شان بعد از بازی کردن ساعتهای طولانی در بازی EverQuest دوباره بیماریش عود کرده و به شان میگه که اگه میخواد اینجا بمونه نباید این بازی رو انجام بده. مادرش سعی کرد با عضویت اون تو انجمن‌ها و مراکزی اعتیادش رو درمان کنه، اما اون قبل از پایان درمانش اونجا رو ترک میکنه. شان بعد از مدتی یک کار در یک پیتزا فروشی پیدا میکنه و یه آپارتمان برای خودش اجاره میکنه و دوباره به سراغ بازی EverQuest میره و ارتباطش رو کلا با خانواده‌اش قطع میکنه. چند روز بعد مادرش وقتی دید جواب تلفن اون رو نمیده نگران میشه و سری به آپارتمانش میزنه، اما با یه صحنه هولناک مواجه میشه. شان با یک شاتگان به سر خودش شلیک کرده بود و کف اتاق افتاده بود که بازی EverQuest همچنان در کامپیوترش در حال اجرا بود. دانیل پاتریک متولد 1991، یک قاتل محکوم امریکایی اهل اوهایو امریکا. اون در سن 16 سالگی متهم به قتل پدر و مادرش میشه. داستان از اینجای شروع میشه که دانیل از یک بیماری پوستی رنج میبرد و مجبور شد یه مدتی رو تو خونه بگذرونه. اون بعد مدتی توسط دوستش جاناتان جانسون به بازی هیلو معرفی میشه و اعتیاد شدیدی به این بازی پیدا میکنه، به طوری که روزانه 7 تا 8 ساعت اونو بازی میکرده. پدر دانیل از این کار پسرش اصلا خوشش نمیومد
و معتقد بود این بازی‌ها خشونت زیادی دارن. به اون گفت که از این بازی باید دست بکشه وگرنه باید خونه رو ترک کنه. دنیل بعد از این جریان به خونه جانسون دوستش میرفت و هر روز با دوستش تا ساعت‌های طولانی بازی میکرد. دنیل بدون اینکه پدرش مطلع بشه بازی هیلو 3 که نسخه جدیدتر این بازی بود و چند روز بعدش میخره. بعد اینکه پدرش متوجه این موضوع میشه بازی رو ازش میگیره و اونو توی گاف صندوقش پنهون میکنه. چند روز بعد این جریان دنیل کلید پدرش رو برای باز کردن قفل گاف صندوق پیدا میکنه و زمانی که خواست بازیش رو از گاف صندوق در بیاره متوجه یک اسلحه اونجا میشه. یه هفته بعد حوالی ساعت 7 بعد از ظهر دنیل زمانی که پدر و مادرش در حال تماشای تلویزیون بودن میره پشت سر اونا و بهشون میگه که من براتون یه سورپرایز دارم و ازشون میخواد که چشاشون رو ببندن. بعدش اون شروع به شلیک به سمت پدر و مادرش میکنه. اما این پایان جریان نبود. اون اسلحه رو دست پدرش میذاره تا جنایت رو به دوش اون بندازه تا شبیه یک قتل و یک خودکشی جلوه داده بشه. اما چند دقیقه بعد از این جریان خواهرش هایدی و همسرش اندرو که قصد داشتن یک بازی بیسبال رو همراه پدر و مادر ببینن سر میرسن. اونا 2 ساعت زودتر از زمانی که قرار بود بیان رسیده بودن. اما قبل اینکه بتونن وارد خونه بشن دنیل به دروغ به اونا میگه که پدر و مادرش با هم دیگه دعواشون شده تا هایدی رو از خونه دور نگه داره. هایدی خواهر دنیل با شنیدن صدای ناله‌ای که از توی خونه میومد سریع با پلیس تماس میگیره. دنیل دید که اوضاع خیلی خراب شده با ماشین پدرش فرار میکنه اما در حین رانندگی توسط پلیس دستگیر میشه. مادرش توی این حمله جون خودش از دست میده اما پدرش موفق شد از زخمای جدی که دیده بود نجات پیدا کنه. به گفته پدرش اون خیلی رابطه محبت آمیزی با هر دو تا والدینش داشته و دوستاش و خانواده‌اش هم گفتن که اون یک نوجوان عادی و خوشحال به نظر میرسید. اون توی دادگاه اعلام کرد که نمیدونه چرا همچین کاری وحشتناکی رو کرده و از کارش پشیمونه. اما دادگاه دنیل رو به عنوان یک قاتل بی احساس توصیف کرد که دنیل هیچ پشیمونی از اعمال خودش نداشته و داره دروغ میگه. اون سعی کرد تا جرم رو به شکل خودکشی ترتیب بده. اون جنایت خودش رو با دقت برنامه‌ریزی کرده بود. اما هایدی و آرچر زمانی که 2 ساعت زودتر به خونه رسیده بودن نقشه‌های اونو خراب میکنن. دنیل بعدها به یه روانشناس هم گفت که قتل والدینش رو برای 1 هفته برنامه‌ریزی کرده بود. دنیل به جرم قتل عمد محکوم به اعدام شد اما به دلیل سن کمش قاضی اون رو به حبس ابد که حداقل حکم ممکن بود محکوم میکنه. دیوی مور 18 ساله یک قاتل محکوم شده از آلابامای امریکاست که باعث جنجالی برای بازی GTA شد. دیوی مور در ژوئن سال 2003 توسط پلیس ساعت 3 صبح توی ماشین سرقتی که خوابیده بود دستگیر میشه. اما اون از غفلت یکی از مامورای پلیس استفاده میکنه و اسلحه اونو برمی‌داره و شروع به تیراندازی میکنه. اون به سر 2 افسر پلیس و یک مامور دیگه تیراندازی میکنه و اونا رو به قتل میرسونه. اون بعد این اتفاق با یک ماشین پلیس فرار میکنه و توی یکی از شهرهای حوالی اونجا دستگیر میشه. اون توی مصاحبه میگه که زندگی بازی ویدیوییه و همه باید یه روزی بمیرن. اون به پلیس گفت که برای اینکه نمیخواست به زندان بره اونا رو کشته. ظاهرا اون 4 ماه قبل از قتل بازی GTA رو خریداری کرده بود و این بازی رو شبانه روز انجام میداده. اما کسی نتونست ثابت کنه که بازی GTA تأثیری بر دیوی مور داشته و وکیل اون مدعی شد که اون در زمان ارتکاب جرم دچار اختلال استرس پس از صحنه شده. اما دادگاه این موضوع رو قبول نمیکنه و در 9 اکتبر 2005 اون با اعدام با تزریق مواد کشنده محکوم میشه. بچه‌ها ممنون که این ویدیو رو تا آخر دیدید. اگر از این سبک ویدیوها خوشتون میاد حتما ما رو لایک و سابسکرایب کنید. منتظر ویدیوهای بعدی منم باشید. تا ویدیوی بعدی خداحافظ.